رد پرونده کابل بانک برای بازنگری بیشتر از سوی دادگاه عالی. قدیر زر حسه وکو چې دا دوسیه دوباره هغه خلاو نواقص شي. د افغانستان محترم محکمه وایي او هغه اعتراضات چې دوی لري موږ دوی ته بیشتر به وضاحت و. خواست قانونگذاران افغان به توزیع سود هنگام تذکره الکترونیکی. حکومت قانون نه توشیه میکنه نه بر میگردانه به شورای ملی و آغاز انتخابات پارلمانی در اوکراین. سلام و شبتان بخیر. امروز یک شنبه 4 عقرب سال 1393 خورشیدی است که برابر می شود با 26 اکتبر سال 2014 میلادی. با تازه ترین رویدادهای خبری افغانستان و جهان در این ساعت با من پریسا ابراهیمی از شبکه جهانی آریانا و آریانا نیوز خوش آمدید. مشروع خبرهای این ساعت. پرونده کابل بانک از طرف محکمه استیناف دوباره به داستانی کل مسترد شد. بصیر عزیزی سخنگوی داستانی کل میگوید محکمه استیناف در مورد بعضی مشکلات و نواقص پرونده کابل بانک از داستانی کل وضاحت خواسته است و آنها به زودی چنین وضاحت را به محکمه استیناف خواهند داد. شریف لویان با جزئیات بیشترین خبر. پرونده کابل بانک قضیه بزرگ فساد در کشور است که تا اکنون پایان نیافته است. حکومت جدید یک بار دیگر این پرونده را گشاده است. دادستانی کل یک هفته قبل پرونده کابل بانک را با همه اسناد و مدارک به محکمه استیناف فرستاد، اما برای چهارمین بار پرونده دوباره به دادستانی کل مسترد شده است. دا دوسیه چه مشت دوباره ورسیده موږ به دیر زر هڅه وکړو چې دا دوسیه دوباره هغه خلاو نواقص شي. د افغانستان محترم محکمه وایي او هغه اعتراضات چې دوی لري موږ دوی ته بیشتر به وضاحت ورکو او دوسیه به ولیږو دوباره استیناف محکمې ته. آقای عزیزی میگوید نظر به فرمان رئیس جمهور آنها تلاش دارند که متهمان قضیه کابل بانک قبل از محکمه قضایی دوسیه کابل بانک دستگیر شوند، اما برای گرفتاری متهمان پرونده کابل بانک نیاز به همکاری های پلیس انترپول و شماری از کشورهای خارجی است. انترپول پلیس خموش سره همکاری لري، محکم درلود وسم لري، هغونه تشکری کوو او نور بهرني وادونه هغو ته مکتوب استول سوي دي او تر اوسه معلوم نه دی چې هغو په دغه برخه کې مشتره څنګه همکاري کوي. قابل یادآوري است که از جمله 21 متهم قضیه کابل بانک تا حال 7 تن آنها گرفتار شدند. سرپرست دادستانی کل روز شنبه در گفتگو با آریانا نیوز گفت که اگر متهمان دستگیر نشده قضیه کابل بانک به محکمه استیناف حاضر نشوند، محکمه در غیاب آنها فیصله خواهد کرد. شماری از اعضای مجلس نمایندگان میگویند قانون ثبت احوال نفوذ توشیح شده و شمار می رود و حکومت باید برای برگزاری بهتر انتخابات پارلمانی اقدام به توزیع تذکره های الکترونیکی کند، اما وزارت داخلی کشور تاکید می کند که آنان آماده توزیع تذکره های الکترونیکی هستند، مشروط بر اینکه قانون ثبت احوال نفوذ به گونه رسمی توشیح و در جریده رسمی چاپ شود. همین صدیقی با شرح بیشترین خبر. قانون ثبت احوال نفوذ حدود یک سال پیش برای توشیح بر ریاست جمهوری فرستاده شده است، اما تا کنون از توزیع تذکرهای الکترونیکی خبری نیست. شماری از اعضای مجلس نمایندگان به این باورند که مطابق قانون اساسی کشور قانون ثبت احوال نفوذ توشیح شده به شمار می رود و حکومت مکلف است تا توزیع تذکرهای الکترونیکی را آغاز کند. با باور آنان راه حل اساسی برای انتخابات کشور توزیع تذکرهای الکترونیکی است. مطابق با قانون اساسی در ظرف 15 روز وقتی حکومت قانون نه توشیح میکنه نه بر میگردانه به شورای ملی، او قانون مرحله اجراست و توشیح شده است. اما وزارت داخله تاکید میکند که این قانون هنوز توشیح نشده و در صورت توشیح آنان آماده توزیع تذکرهای الکترونیکی هستند. و این قانون باید توشیح شود و در جریده رسمی به نشر برسد تا وزارت امور داخله بر اساس این مسئله کار آغاز بکنه. وزارت عدلیه کشور اما میگوید که قانون ثبت احوال نفوذ به اساس حکم قانون اساسی توشیح شده محسوب می شود، اما ریاست جمهوری باید مراحل اداری برای نشر آن در جریده رسمی را طی کند. خب وزارت عدلیه حکم قانون اساسی توشیح شده تلقی می شده که پروسیجر اداری شو تکمیل شود که او را باید ریاست جمهوری بر اساس هدایت رسمی
اجازه نشر قانون را به جریده رسمی. از سوی دیگر شماری از نهادهای ناظر بر انتخابات به این باورند که اصلاح در نظام انتخاباتی به دلیل تقلب‌های گسترده در انتخابات ریاست جمهوری تعهد رئیس جمهور و رئیس اجرایوی کشور است. من فکر می کنم که ارادی قوی سیاسی در نزد رهبرای ما ضرور است. اگر رهبرای ما واقعا برای پیشرفت و ترقی افغانستان می اندیشند، توزیع تذکره یک پروژه بسیار مهم و حیاتی نه تنها برای انتخابات است که بلکه به سایر امور دیگی. با باور این نهادها در کنار توزیع تذکره های الکترونیکی، اصلاحات بنیادی در مدیریت کمیسیون های انتخاباتی و ظرفیت سازی نیز اساس برای احیای اعتبار انتخابات است. ما توقع داریم که بیشتر بحث باز هم یک بحث دولتی و حکومتی نشود. نهادهایی که در قسمت کار کرده بودند، تجربه دارند و تلاش کرده بودند، باید واضح هم در قسمت همکار باشند. در توافقنامه ایجاد حکومت وحدت ملی موافقت شده است که برای کار روی اصلاح نظام انتخاباتی کشور کمیسیون تشکیل می شود، اما این کمیسیون تا حال تشکیل نشده است. عبدالله عبدالله میگوید گفتگوهای صلح نباید در پس پرده صورت بگیرد و نباید در این گفتگوها معامله گری صورت گیرد. آقای عبدالله عبدالله تاکید میکند هر گونه توافق در پشت پرده انجام ناکام برای صلح افغانستان خواهد داشت. فرهناز فروتن جزئیات بیشتر را ارائه میکند. عبدالله عبدالله رئیس اجرایی حکومت وحدت ملی هشدار از گفتگوهای پشت پرده در روند صلح افغانستان دارد و می افزاید فیصله های پشت درهای بسته در مورد صلح ناکام خواهد شد. در پروسه صلح مسئله بسیار مهم است که حقوق مردم افغانستان، حقوق شهروندای کشور قربانی نباید شود. با بازی بودن این پروسه و ای که شفاف باشه و مردم افغانستان در جریان باشند و هیچ موافقتنامه پشت پرده صورت نگیره تا بتانه این پروسه از حمایت زن و مرد این کشور برخوردار باشه، یک مسئله مهم و یک مسئله اساسی است. عبدالله عبدالله تاکید میکند که سیاست های روند صلح باید واضح و شفاف برای مردم افغانستان باشد. به صورت کل باید پالیسی در این زمینه پالیسی واضح باشه و حقوق مردم ما مورد معامله قرار نگیره، چون نتیجه نمیده، چون صلح به دست نمیه. این گوشزدها در حالی صورت میگیرد که رئیس جمهور احمد زی واژه مخالفان سیاسی را به مخالفان مسلح حکومت افغانستان استفاده کرد. آقای احمد زی این مخالفان را سیاسی میداند نه نظامی. نیروهای رزمی آمریکایی و بریتانیایی به گونه رسمی به عملیات‌هایشان در ولایت هلمند پایان دادند. نیروهای آمریکایی اداره کمپ بزرگ لیدرنیک و نیروهای بریتانیایی کمپ باستیشن را همزمان در ولایت هلمند به نیروهای افغان واگذار کرده و بیرق‌هایشان را در این دو پایگاه پایان کردند. فهیم نوری با جزئیات بیشتر. کمپ لیدرنیک بزرگترین پایگاه آمریکا در هلمند است که به نیروهای افغان واگذار می‌شود. همزمان با نیروهای بریتانیایی نیز همانند همسنگران آمریکاییشان کمپ بسشن آخرین پایگاهشان که در کنار پایگاه نیروهای آمریکایی قرار دارد را به نیروهای افغان واگذار کردند. وزیر دفاع بریتانیا میگوید که به هدفی که آنها به افغانستان آمده بودند دست یافتند. ما پس از حملات 11 سپتامبر برای جلوگیری از مبدل شدن این کشور و پناهگاه امن القاعده به افغانستان رفتیم و من فکر می کنم ما به این هدف تعیین شده رسیده ایم. وزیر دفاع بریتانیا نسبت به آینده افغانستان خوشبین است و می گوید هنوز فرصت های خوبتری برای این کشور وجود دارد. There is a better chance of a more stable future. در افغانستان یک فرصت بهتر برای آینده باثبات‌تر وجود دارد، زیرا ما یک دولت وحدت ملی و ارتش در آنجا داریم که توسط مردم سراسر افغانستان حمایت می‌شوند. شما اختلاف فرقه‌ای که ما در عراق شاهد آن هستیم ندارید. این کشور ارتش دارد که از قبل در طول چند سال گذشته ثابت ساخته است که آماده برای مقابله با طالبان در برخی از مناطق دشوار شمال هلمند است. در همین حال وزارت دفاع افغانستان با استقبال از پایان عملیات رسمی نیروهای ناتو در هلمند گفته است نیروهای افغان توانایی بیشتر برای تامین امنیت دارند، اما تا هنوز تجهیزات لازم در اختیار ندارند. آمریکا و بریتانیا به ترتیب بیشترین سرباز به افغانستان نظام کرده بودند. در این نبرد 13 ساله 2349 سرباز آمریکایی و 453 سرباز بریتانیایی جان باختند.
سربازان محافظت آمد در غزنی میگویند که حکومت تاکنون معاش 6 ماهه آنان را پرداخت نکرده است. آنها با شکایت از نرسیدن معاش هشدار میدهند که اگر این وضع ادامه یابد مجبور به ترک وظیفه ایشان میباشند. همکارم از غزنی گزارش میدهد. پلیس محافظت عامه وظیفه تامین امنیت شهرها و عبور قطارهای اکمالاتی در کشور را به دوش کشیده است. حال صدها سرباز محافظت عامه در غزنی میگویند در بدل این وظیفه خطرناک کسی برای آنها از 6 ماه پیش معاش پرداخت نکرده است. آنها هشدار میدهند که اگر حقوقشان پرداخت نشود مانند سایر همرزمانشان وظیفه را ترک خواهند کرد. بین می 6 ماه ما معاش نگرفتیم و دومی که ما انوی در تشکیل داریم انوی کسی نمیتا این مال رنجر کاغذ واری است که یک مشک بیدیم در مقامات بلندتر ما میخوایم که معاشات ما را اجرا کنه برن. این نیروها درمانگاه برای مداوای زخمی ها و امراض معمولی نیز دارند، اما معالج این مرکز صحی نیز از کمبود امکانات شاکی است. ما در حد اولیش یک چیز نداریم، دوا نداریم که مثلا یک زخمی معمولی ما تداوی کنیم. این مشکل را فرماندهی این قطع نیز قبول دارد، اما تاکید دارد که وزارت داخله گفته به زودی این چالش برطرف می شود. ما تا دیوان تلفن بغه خوش خبری را ترکه چه طور گردانو تا خوش خبری ورکه چه ستاسی ماشون اجرا شو ستاسی ماشون مشکل حل شو لزه خلا بندی هم دلیواد مالی مسئول سره پجریان که ما برخی از آگاهان در غزنی باور دارند که در 13 سال حکومت قبلی حق تلفی و تفاوت فاحشی میان امتیازهای کارمندان دولت وجود داشته است. آنان از حکومت فعلی می‌خواهند تا به این مشکلات نقطه پایان گذارند. رویدادهای خارجی هم پس از وقفه کوتاه تقدیمتان می‌گردد. انتخابات پارلمانی زودهنگام در اوکراین صبح امروز آغاز شد، اما جدای طلبان در 2 منطقه شرقی این کشور در این انتخابات شرکت نمی کنند. این نخستین انتخابات پارلمانی از زمان اعتراضات جاده‌ای در پایتخت این کشور در زمستان سال گذشته است که منجر به سرنگونی ویکتور یانوکوویچ رهبر پیشین طرفدار مسکو و ایجاد رهبری جدید طرفدار اروپا بر ریاست پروشینکو شد. رئیس جمهور اوکراین خواستار انتخابات پیش از وقت به منظور پاکسازی پارلمان از طرفداران رهبر پیشین این کشور و ایجاد یک مجلس با اکثریت طرفداران اروپا شده بود. اوکراینی ها امروز برای تعیین نمایندگان پارلمانشان ساعت 8 صبح به پای صندوق های رأی رفتند. گروه سیاسی یومی پروشنکو انتظار می رود که بیشترین کرسی ها از 450 کرسی پارلمان این کشور را از آن خود کند. رای دهندگان دیدگاه های متفاوت در مورد نتایج این انتخابات بر وضعیت کشورشان دارند. من انتظار نمیبرم که این انتخابات چیز غیر عادی را به بار آورد، به خاطر که من میدانم وضعیت چگونه هست. میدانم که برای نخست وزیر و رئیس جمهور چقدر دشوار است. 29 حزب از جمله 4 حزب عمده برای کسب چوکی های پارلمان با هم رقابت می کنند که شامل حزب رئیس جمهور کنونی، حزب نخست وزیر کنونی و نخست وزیر پیشین این کشور می شود. اما در این انتخابات نزدیک به 3 میلیون جدایی طلب از مناطق شرقی دونتسک و لوهانسک و 1.8 میلیون از منطقه کریمیا که در ماه مارچ به روسیه پیوست رای نخواهند داد. انتخابات پارلمانی اوکراین قطعا در قلمرو جمهوری خلق دونسک برگزار نمی شود، چون اوکراین و دونسک به دو کشور مختلف تبدیل شدند. اگر برخی از افراد در دونسک می خواهند این انتخابات اشتراک کنند، آنها باید به شهرهای اوکراین بروند. جدایی طلبان در 2 منطقه شرق اوکراین گفتند که انتخاباتشان را برای تعیین رهبری و اعضای مجلسشان در 2 نوامبر برگزار می کنند و آمادگی ها برای برگزاری آن نیز تکمیل شده است. بیننده رویدادهای اقتصادی هم پس از وقفه کوتاهی باشید.
سرپرست وزارت فواید عامه میگوید که از عواید این وزارت در بخش حق العبور از 2 میلیون دلار به 40 میلیون دلار افزایش یافته است. سرپرست وزارت فواید عامه که به مجلس سنا فرا خوانده شده بود میگوید آنان از این عواید پلان حفظ مراقبت 1000 کیلومتر سرک را دارند و تا 2 سال آینده تمام سرک ها را تحت پوشش قرار خواهند داد. عبدالعزیز کریمی گزارش میدهد. کند بودن ساخت جاده های عمومی، بی کیفیت بودن پروژه های سرک سازی و کمبود حفظ و مراقبت از سرک های ساخته شده پای سرپرست وزارت فواید عامه را برای پاسخگویی به مجلس سنا کشاند. 50% آن با کمال تاسف بنابر عدم حفظ و مراقبت و برنامه درست تخریب و از بین رفته. سرپرست وزارت فواید عامه گفت ای 10 سال اخیر در مصارف اعمار سرک ها 4 میلیارد دلار هزینه شده است، اما در قسمت حفظ و مراقبت این سرک ها هیچ دونر حاضر نشده تا کمک و همکاری کند. وی گفت آنان با جلوگیری از اخاذی های روی جاده و گرفتن حق العبور عوایدشان را از 2 میلیون دلار به 40 میلیون دلار افزایش دادند که اکنون آنان توانه حفظ و مراقبت سرک ها را دارند. یعنی ما نمیتونیم که 10 ساله عقب مانی غیر حفظ و مراقبت سرک های افغانستان که در هیچ پلانی وجود نداشت در ظرف یک سال تکافو بکنیم، اما پلانایی که تنظیم شده امیدوار هستیم تا 2 سال آینده ما حاکمیت سر سرکای افغانستان پیدا کنیم. با گفته مقامات وزارت فواید عامه تا کنون در حدود 10000 کیلومتر سرک در افغانستان اسفالت شده و 4000 کیلومتر آن جغل اندوزی شده است. و حالا هم توجه کنیم به نرخ اسعار خارجی در بدل پول افغانی در بازار امروز کابل. یک دلار آمریکایی 57 افغانی و 80 پول، یک یورو 73 افغانی، یک پوند انگلیسی 91 افغانی و 50 پول، یک درهم امارات 15 افغانی و 60 پول، 1000 تومان ایرانی 17 افغانی و 70 پول و 1000 کلدار پاکستانی 561 افغانی. در ادامه هم همکارم رویدادهای ورزشی را تقدیمتان میکند. تشکر از شما. خبرهای ورزشی را بعد از یک وقفه کوتاه دنبال میکنیم. سلام. اکادمی ملی کرکت در ولایت هلمند به بهره برداری سپرده شد. مسئولین و اعضای تیم ملی کرکت افغانستان در سفری که به ولایت هلمند داشتند، اکادمی ملی کرکت این ولایت را به بهره برداری سپردند. همچنان مقامات برد کرکت کشور خبر از ایجاد اکادمی این رشته ورزشی در سایر ولایات نیز می‌دهند و در تلاش پدید آوردن زمینه برای حضور جوانان مستعد در تیم ملی کرکت افغانستان می باشند. آکادمی ملی کرکت در ولایت هلمند به بهره برداری سپرده شد. دکتر نور محمد مراد رئیس اجرایی کرکت بورد افغانستان ضمن اعلام این مسئله که زمین برای ایجاد این آکادمی از سوی اداره محلی و شهرداری این ولایت در اختیارشان قرار گرفته است، اظهار داشت که با استفاده از امکانات کرکت بورد دست به ایجاد این آکادمی زدند. ان شاء الله د کرکټ بورډ هلی زلی به ادامه پیدا کی د دې منګ یو لسمه اکیډمی د په افغانستان کې هڅه به وکړو کچیر د ولایت مقام منګ تنځک په واک کې راکی افغانستان کرکټ بورډ خپل امکانات ونسبه مې ان شاء الله په یو میدان به جوړولو کې لکه څنګه چې په کندهار کې جوړیږي دلته به هم یو میدان ان شاء الله درته جوړو. همچنان مسئولین کرکت ولایت هلمند نیز میگویند که در گذشته نشاندان دور ورزشکاران بسیار اندکی در این ولایت مصروف ورزش بودند، اما اکنون تنها در رشته کرکت بیشتر از 42 کلب مصروف هستند که تمریناتشان را در این آکادمی پشت سر خواهند گذاشت. آنها همچنان ابراز امیدواری کردند که کرکت بازان هلمندی به زودی در تیم‌های ملی کشور نیز حضور پیدا کنند. هلمند در اداره په نمایندگی باندې تاسو ورزشکاران ته در کومه چې څه چې د اداره په صلاحیت کې دی هغه به تر تاسو جار کی. بالاخره نن تاسو د کرکت اداره لري چې البته ښه رهبری لري دغه سور سره استادیومونه جوړ سوی دي. در طول سالهای اخیر علاقه به ورزش در ولایت هلمند به گونه بسیار چشمگیری افزایش یافته است. تیم ملی والیبال ساحلی افغانستان عازم هند می شود. مسابقات جام کانتیننتال قرار است با تاریخ 5 نوامبر به میزبانی هند و در رشته والیبال ساحلی راه اندازی شود و
افغانستان نیز با ترکیب دو تیم در این رقابت‌ها حضور می‌یابد. با نمایندگی از کشور در این پیکارها آقایان زاکر، بشیر، ادریس و جواد در قالب دو تیم دو نفره اشتراک می‌کنند و به مسافه 10 تیم به نمایندگی از 5 کشور می‌روند. در این دوره مسابقات کانتیننتال کاپ کشورهای هند، افغانستان، نیپال، بنگلادش، ترکمنستان و سریلانکا شرکت کردند. سپاسگزارم از همراهیتان. کابل نیمه آفتابی بلندترین درجه حرارت 22، پایین‌ترین 7. هرات نیمه آفتابی بلندترین درجه حرارت 18، پایین‌ترین 3. مزار شریف آفتابی بلندترین درجه حرارت 13، پایین‌ترین 6. جلال آباد آفتابی بلندترین درجه حرارت 29، پایین‌ترین 16. کندهار نیمه آفتابی بلندترین درجه حرارت 30، پایین‌ترین 12. و سرانجام غزنی نیمه آفتابی بلندترین درجه حرارت 22، پایین‌ترین 7 پیش‌بینی شده است. سلامتون خوب هستید؟ سپاسگزارم. شبتون خوش. خدا نگهدارتون.